خب بعد از یه استراحت حسابی و خوردن صبحونه و نهار زیر سایه درختای بلوط کم کم آماده شدیم برای قسمت هیجان انگیز ماجراجوییمون، حرکت به سمت چشمه هرایز. ولی راستش دیگه نمیشد بیشتر بمونیم، چون اطرافمون حسابی شلوغ شده بود و جا واسه اسکان کم بود و انگار نصف روستا تصمیم گرفته بودن کنار ما چادر بزنن. حالا دیگه زدیم به جاده، مسیری که به سمت چشمه میره. هرچی جلوتر میریم خاکی مسیر بیشتر میشه و ممکنه اگه با ماشین سواری و معمولی بیاید دچار مشکل بشید. پس بهتره که از ماشین‌های آفرودی استفاده کنید. اگه بخواید پیاده برید یه تجربه فوق‌العاده منتظرتونه. مسیری که از دل رودخونه کوهستان و درختای کهنسال بلوط رد میشه. انگار وارد یه قاب نقاشی شدی. پر از سکوت، پر از صداهای طبیعی و منظره‌هایی که فقط باید با چشم خودت ببینی. بعد از عبور از مسیر کوهستانی میرسی به چند تا خونه خشتی گلی قدیمی که هنوز بوی زندگی ازش میاد. اونجا باید ماشین رو پارک کنی، چون از اون نقطه دیگه فقط با چند دقیقه پیاده روی سبک میتونی به چشمه اصلی برسی. و اینجاست که خدای من چشمه پیش رود ظاهر میشه که واقعا باید با چشم ببینیش تا باور کنی. آب زلال خنک که از دل سنگ بیرون میاد، صخره‌هایی که انگار تراش خوردم، درختایی که سایه انداختن روی آب و رنگ سبز آبی جادویی که فقط توی کارت پستالا دیدی. چشمه هرایز یه نقطه بکره، پر از زندگی، پر از حس خوب و پر از آرامشی که تو هیچ شهر شلوغی پیدا نمیشه.
بنده خدا جمع کنه. چیکار داری؟ هرچی که بزن آخرش به خاطر من معذرت خواهی کرد. خودش معنی یعنی با انواع اقسام صباییت. راستش اولش گفتیم شب رو زیر اون درخت کهنسال بلوط کم کنیم. صدای جیرجیرک، نسیم خنک کوهستان، آتیش روشن و آرامش محض. اما خب چند نفر دیگه هم اومدن کنارمون و یهو اون خلوت دلنشین تبدیل شد به یه پارتی شلوغ با کلی سر و صدا. ما هم طبق معمول جمع کردیم و زدیم به دل جاده. اگه از این سبک سفرها، طبیعت‌های بیک و تجربه‌های خاص لذت میبرید، حتما لایک کنید و سابسکرایب یادتون نره، چون قراره با هم کلی جاهای متفاوت و ناب رو کشف کنید، جاهایی که خیلی هنوز حتی اسمشون هم نشنیدن. با هم ناومدن بوده. اصلا مدام شده که برن طبیعت.